All exits are clearly marked with signs and operating instructions. If needed, exit path lighting in the aisle will illuminate near the floor to guide you to an exit indicated by signs and lights. Keep in mind the closest exit may be behind you. توی پرواز برگشت از تنها سفرم به ایران بعد از 5 سال و نیم دوری با خودم کلنجار میرفتم که آیا حس تعلقم به اون خاک هنوز همونه یا عوض شده. همونجا دفترم رو باز کردم و چند خط نوشتم که بعدش همون متن رو تو اینستاگرام گذاشتم. نوشتم مهاجرت قصه ای از دوگانگی است. رقصی میان تعلق و بیگانگی، میان ریشه هایی که در خاک زادگاه هم جا ماندند و بالهایی که به سوی سرزمینی دیگر گشوده شدند. ترک زادگاه یعنی حمل کردن عطر قصه های کهن در جان و قدم گذاشتن به دنیایی که همچون رویای نیمه تمام می نماید. خانه موزاییکی می شود از بوها و لهجه ها، از خاطراتی که هیچگاه به کمال نمی رسند. جریانی سیال که سکون را نمی پذیرد. و قلب در کشاکش اشتیاق و حیرت نجوا می کند. آیا خانه همان خاکی است که مرا پرورده است یا زمینی است که اکنون آینده‌ام را در آن می‌کارم؟ به راستی خانه کجاست؟ یا حتی خانه کیست؟ بعد سریالم میبینه همینجوریه مثل من وسطش میخوام میرسه به قسمت خیلی مهم بعد تا همینجوریه اینجا رو از دست نده. اینجا خیلی مهمه. دیشب یه چیزی 3 بار به خدا گفت که میشه یه بار دیگه بگی. مثلا فکر کن یه چیزی من الان اینو بهت گفتم، همین مثلا فکر کن مثلا داستان داری تعریف می‌کنی بعد من دور پام میگم میشه از اولش بگی. تو میگم این 2 دقیقه پیش گفتم اولش. جمله به آخر نمیرسی دور یا از اول نمیخواد دیگه بخوام. الان که چیزه هوا اینجوریه که خوابت نمیگیره پشت صحنه؟ نه من کلا خوابم نمیگیره. اوکی. آیا چون خیلی بارونی و هوای قشنگیه. نه خوبم. خب من میرم سراغ سوال اول. اگه دیدی اپیزودهای اولو؟ آره خیلی دوست داشتم. مرسی مامان. اگه دیدی سوال اول من که اصلا راجع به داستان مهاجرت هر آدمیه، دوست دارم بدونم که اولین باری که این اسمشو من همش میگم جرقه زد که من باید از ایران برم کی بود؟ بعد این روند رو به من بگو. اوکی. اول جواب مسخره رو بدم بعد جواب واقعیشو بدم. هر جوری دوست داری. جواب مسخرهش اینه که اول دور من یه حکایت من گفتم منبری ام دیگه. آفرین آخ جون. خب من دیگه من میرم بشینم کنار. نه یه حکایتی هست میگه که یه عابدی بوده تو بغداد، مثلا خیلی آدم مثلا روحانی بوده و برای خودش دم و دستگاه داشته و مثلا کلی نوچه و چیز داشته، مرید داشته. بعد یه روز خیلی پیر بوده، یه روز مریدش میاد میگه من امروز یه نفر توی بازار دیدم به نظرم این اسرائیل بود، فرشته مرگ، و خیلی به من مثلا بد نگاه کرد، تو رو خدا منو آزاد کن بذار من برم. بعد این نارا مثلا یه دونه یکم پول بهش میده و یه اسبم بهش میده، میگه بیا برو تو مثلا سامرا یه اونجا زندگی کن. هرچند داری اشتباه فکر می‌کنی مثلا فرشته مرگ نبود. بعد شب که فرشته مرگ میاد سراغ خود همین زاهده یعنی میدونه وقتی که مثلا مرید من فرشته مرگ دیده احتمالاً شب قراره بیاد به خواب من. میاد و بعد زاهد میگه که تو که اومده بودی جون منو بگیری برای چی این مرید بیچاره ما رو ترسوندی؟ بعد فرشته مرگ هم میگه که من که نترسوندمش، من فقط تعجب کردم اونو دارم تو بغداد میبینم چون آخه امشب قرار تو سامرا بکشم. منم داشتیم با رفیقم کنار خیابون تو محله خودمون راه میرفتیم، بعد یک قلیونی بود، بعد خیلی یه نفر خیلی جدی از قلیونی اومد بیرون و مثلا ما داشتیم صحبت میکردیم، این روی جوبی کشید پایین و شاشید تو جوبه. بعد من رفیقم اینجوری بودیم که ما اینجاییم ما رو ببین واقعا هیچی دیگه. بعد تصمیم گرفت مهاجرت کنی. گفتم من اینجا نمیمونم. بعد الان به نظر تعداد نه ولی واقعیتش اینجوریه که بهت میگن مثلا اگه تو یک مثلا فکر کن که من به تو یه ترازو میدم یه دونه مثلا 100 گرمی میذاریم و بهت میگم که 100 گرم برای من شکر بکش، تو میتونی 100 گرم برای من شکر بکشی. ولی اگه بهت بگم که حالا بهم بگو دونه چندم شکره بود که این ترازو رو آورد بالا، نمیتونی. یعنی نمیتونی حتی وایسی دونه دونه اینا رو ببینی چون که
فقط از یه جایی به بعد این کفه برمیگرده. حالا منم احساس میکنم مثلا اون دونه های شکری که داشت میریخت دیگه رسیده بود به اون جایی که دیگه باید نوتیس کردی که از آره مثلا میتونم بگم اونجا تو تازه فهمیدی که این ور سنگین تره. آره ولی خب مسلما اون نبوده و مسلما هم آخریش نبوده، یعنی خیلی چیزای بدتری بود. بعد از اونجا که تصمیم گرفتی چجوری خودتو در مسیرش قرار دادی؟ ببین من خب خیلی شانس آوردم، یعنی من مثلا همیشه میگم که من خودم آدم بدشانسی میدونم، ولی احساس میکنم تو مهاجرت خیلی شانس آوردم. حالا اصلا یعنی شانسامو بهت بگم خندت میگیره. مثلا من یه فیلمی هست به اسم بهار، تابستان، پاییز، زمستان و بهار، مال کارگردان فکر کنم هنگ کنگیه، نمیدونم کیم کی-دوک، یا کره‌ای یا هم نمیدونم. و این آدم این فیلمش فیلم مثلا معمولی در مورد مثلا ایده کلا تناسخ و اینا صحبت میکنه. خیلی فیلم خوبیه، من خیلی دوستش دارم. من مثلا ممکنه مثلا برای بقیه بذارم اگه مثلا فیلمی دوست داشته باشی که توش اکشن این اتفاق بیفته، اونجوری نیست. فیلم خیلی ملوی خوبیه. بعد این یه قسمتی هر مثلا پرده میاد مثلا میرسه پاییز، بعد هم با هم خط خودشون مینویسه و من اون چیزا رو اسکرین شات کردم گذاشتم کاور فیسبوکم. و من مثلا 2 سال بود که داشتم تافل میدادم و استادا ایمیل میزدم و هیچکدوم مثلا جواب نمیدادن. یه جایی اینجایی که رفتم استاد من پیام داد و دیگه یعنی میتینگ ست کردیم و خوب بود و بعد دیگه بهم گفت که من بهت میفرستم ادمیشن میفرستم و اینا و من ادمیشن گرفتم و اومدم مثلا اومدم همین دانشگاهی که اینجا درس خوندم تگزاس. و یه موقعی مثلا فکر کنم 2 سال بعد از اینکه من اون دانشگاه شروع کردم به درس خوندن، استادم بهم گفت که من اون روز که تو من ایمیل زدی اتفاقی اسم تو رو دیدم، بعد اسم تو رو توی گوگل سرچ کردم، صفحه فیسبوک تو اومد بالا، بعد دیدم کاور تو مال این فیلمه بهار، تابستان، پاییز، زمستان و بهاره و من عاشق این فیلمم. و من گفتم کسی که تو این سن این فیلم رو دیده این حتما دانشجوی خوبیه. پس شانس نه واقعا شانسه. ایول. و مثلا این شد که ولی خب تو فکرش بودم چون خب داداشام هم قبل از من اومده بودن، ولی آره دوست داشتم کنن، تجربهش رو دوست داشتم. داداشات قبلا گفته بودن که تو خیابونای امریکا بیشتر از خیابونای ایران مردم ادرار میکنن؟ نه نگفته بودن. مسلماً. آره نه اونو آفرین، اصلا دقیقاً نکته همینه که اون جریان اون اسرائیل برای این تعریف کردم که من اومدم اینجا فهمیدم که اینجا خیلی بدتره. آره مرسی که ریمایند کردی، واقعا من یادم رفته بود. یه چیزی هست که اول اینو بگم بعد برگردم به سوالای کلیشه خودم. من یه چیزی با خودم مشکل دارم، ببینم تو هم داری یا نه. که ما اومدیم، یعنی من اگه امریکا بدونیم بدم 100 سال 3 درس نمیخوندم برم دکترا بگیرم. خب تو فکر می‌کنی جزو اون آدمایی هستی که هیچ وقت نمی‌اومدی درس بخونی؟ یعنی اگه اینجا بودی درس نمیخوندی؟ ببین یکم مثلا دوست دارم کلا درس خوندن و یعنی اونو نمیدونم واقعا، حالا شاید مثلا سیستم توی من کرده، یعنی با مامانم مثلا من اینجوری بار آوردن یا خب، ولی خب کلا دوست دارم مثلا درس خوندن و پس هدفت هم بود فقط مسیر نبود؟ ولی مسلما مثلا دیگه مستر و پی اچ دی نه دیگه، یه درس همون معمولی که آره یه چیزی بخونیم و بریم مثلا یه سر کار. اوکی. آره حالا برم سوال این کلیشه. یه چیزی هست که میگن که آدما چند سال اینجا هستی؟ 7 سال اگه 7 سال. تو قبل من اومدی. میگن که آدما هر چقدر بگذره مثلا یادشون نمیاد پارسال چی بوده، پیارسال چی بوده، ولی اون یه هفته اول یادشونه. خب تو یه هفته اولو یادته پررنگ‌تر از این 7 ساله یا نه؟ من مثلا پارسال پیارساله. آره تا حدی، ولی خب من خوب یادم میمونه همیشه کلا خاطرات، چون خیلی مموری دارم براش. ولی آره میتونم بگم مثلا یه هفته اول خب مسلماً بولتر بود. آره میخوام در مورد فکرم، یعنی چیزی که میخوام تهش برسم به مفهوم خدافظیه که خدافظیه اونجا صورت گرفته یا نه. بعضیا مثلا آروم آرومه انگار اصلا اولش نمیفهمن، شاید یه سال بعد خدافظی کنه. آره خب این
اون که 100% یه هفته اول نبود، یعنی میتونم بگم که از 7 بیشتر عدد من مثلا یه چیزی که جدیدن یعنی انقدر دیگه خودآگاهی افراطی انجام دادم که روز نشستم شمردم که ببینم چند روز طول میکشه به یه خبری ریاکشن نشون بدم. واو اوکی. آره. لزوما بد و خوب داره یا نه؟ خبر بد دیگه، خبر بعدی که دیگه تو باید مثلا الان دیگه میتونی راحت مثلا خودتو بیان کنی، احساساتو بیان کنی، یا حداقل مثلا به یکی بگی من این خبر بعدو شنیدم. اوکی. نه که تو به خود طرفا، فقط به یکی دیگه. حالا و عدد من 9. 9 روزه؟ آره. 9 روز طول میکشه که تو یعنی اوکی. 9 روز طول میکشه که بگم تا من ناراحتم. حالا از مثلا نه که مثلا بگم از تو ناراحتم، میگم یه اتفاقی افتاده و من مثلا این اتفاق بد برای زندگی من افتاده. ولی خب فکر میکنم که این 9 روزم مثلا اولا مثلا شاید 20 روز بوده. اوکی. و تو این 9 روز بدنت میفهمه دیگه؟ آره اون کامل در جریان. اون کارو خودش داره میکنه. فقط تو نمیفهمی. اوکی. نه که بدنت هم نمیفهمه جایی نگرانه. نه اتفاقا اون خوب بنده خدا زحمت منو میکشه. آره داره دست میگرفته داره میاره. خب پس چی اگه میگه 9 روز که پس هفته اول. ولی خب آره دیگه، من مثلا اینجوری میتونم بهت بگم که من اومدم، من تا روزی که رفتم ارمنستان برای سفارت اصلا نمیدونستم دارم چیکار میکنم. یعنی این از آینده نگری این جانب. تو قرار 9 روز بعدش تازه بفهمی ارمنستان بودی. اصلا خیلی به بعدش فکر نمی‌کردم و مثلا اومدم تو ارمنستان و گفتم که اوه شت، من مثلا باید اینجا الان انگلیسی حرف بزنم. باید اینجا مثلا برم خودم دارم مثلا یه کاری کردم که توش مونده بودم و مثلا آمریکا اومدم همینجوری بود. آمریکا گفتن که ها اوکی دیگه حالا میریم این کارش میکنیم دیگه. بعد 9 روز بعد تازه بلند شدی فهمیدی امریکا. آره مثلا اینجوری میتونم بگم که حتی مثلا تو 30 روز اول مثلا نمیفهمم خدافظی کردم. آره حتی مثلا من موقعی که خدافظی میکردیمم گریه نکردم. الان بخوام گریه میکنم ولی موقع نکردم. نه گریه نکردم. و من خیلی جالبه رفته بودیم، وقت داریم مدارم؟ آره اومدیم اینجا که حرف بزنیم. من رفته بودیم خونه داداشم که آخرین ایستگاهی بود که خدافظی کنم از برادرزادم، چون نمیخواستم اونا رو بیارن تو فرودگاه. و خب برادرزاده من مثلا 5 ساله بود، فکر کنم 7 ساله بود اون موقع و من خیلی با اینا کانکتم. یعنی مثلا حمیده میدونه مثلا من اون موقع مثلا دیگه اینا من تنها عمویی بودم که اون اطراف بود و مثلا آره بقیه دوتاشون که رفته بودن، یکیشون هم که کرمان بود. همش میرفتم خونهشون مثلا، بعد دیگه مثلا باباشون این چیزو حقو من داده بود که مثلا من برم اینا رو از در مهد بیارم. مثلا میرفتم اینا رو از در مهد تحویل میگرفتم. خونه این داداشم اینا تو یه کوچه‌ای تو تهران که از قضایی که دوستای منم دقیقاً تو همون کوچه خونه داره. آقا ما رفتیم با این بچهای برادرم مثلا ساعت 8 شب خدافظی کردم، اینا مثلا تخمشون نبودن بغل پسرش از دیگه تو این بعد مشکی رو بغل کنه. آره هیچی براش مهم نیست. هم مثلا بغل کردن رفتن خوابیدن و بعد دیگه داشتم اینا که قرار بود فردا ببینم رفتیم تو همون کوچه خونه دوستمون و با دوستم که دوباره پسر رو دورم جمع دیگه بغل کردیم و مثلا ایول دمت گرم فلان اینا. ولی اون دوست دخترمون خیلی راحت شروع کرد گریه کردن. و من اصلا اینجوری بودم که مثلا من فکر می‌کردم که تو دیگه خیلی مثلا یعنی تو اولین کسی هستی که قراره مثلا دیگه رابطه منو با هم قطع بشه، چون مثلا خیلی مثلا دختر خود محوری بود، آدم خود ساخته خوبی بود و من اصلا فکر نمی‌کردم اینجوری مثلا انقدر راحت خودشو بروز بده. ولی آره فقط اون تنها کسی بود که گریه کرد. بعد اومدیم گریه نکرد. الان یه چیزی اومد تو ذهنم، این تو یکی از اپیزودا راجع به این بخشای نمیدونم کلمه بد خوبه یا نه، اگه کلمه‌ای به ذهنت رسید بگو. بخشای بد فرهنگ ما صحبت می‌کردیم، آزاردهنده شاید بهتر باشه برای دخترها، که چی میشه که دخترها حتی تو خونه احساس امنیت نمی‌کنن. نه اینکه حالا یکی چون ما اسرائیل نشسته که کجای بغداد میدونی منظورم چیه. بعد حالا الان تو گفتی دخترها چیزی، یه لحظه به این فکر کردم که اون بخشی که گریه نکنه مردها مثلا تو فرهنگ ما، به نظر بخش آزاردهنده فرهنگ ما واسه پسرا چیه؟ اون میتونم بعد تا صبح بشمارم. من که چون داداش نداشته، پارتنرم هم ایرانی نیست، خب اصلا چیو نمیدونم. ببین خب مثلا احتمالاً اینم جزو شکرا بوده دیگه نه؟ آره 100%. اصلا من
یه دونه از این فیلمایی که در مورد مهاجرت بود دیدم همین جاده خاکی بود و خیلی این فیلمو دوست داشتم چون کل فیلم در مورد همین بغضه صحبت میکنه که مثلا آقا پسرا انگار مثلا از بچگی بهشون گفتن که آقا گریه نکنی یا مرد که گریه نمیکنه فلان اینا و مثلا این بغضه مونده. من مثلا خودم هنوز دوباره شروع میشه. آره و این اولیش بود، یعنی این که مثلا به ما اجازه نمیداد، اجازه که میدادن بنده خدا، ولی مثلا اینجوری بود که پسری اون دختره آره یه شرمی توش داره. آره اگه این کارو بکنی شیری نمیدونم مثل شمشیر چرت و پرتا تو خیک ما میبستن و مثلا هیچ وقت ما مثلا اون راحت خودمون رو بیان نمی‌کردیم، احساسمون بیان نمی‌کردیم. این اولیشه. ولی خب اون چیزایی که در مورد مثلا ترسایی یا چیزای دوست نداشتنی از سمت دختر، خب پسران به تبع همون بوده دیگه. ببین مثلا تو خیلی راحت مثلا پسرها تحقیر می‌شدن، یعنی مثلا این چیزی بود که مثلا پلیس این اجازه رو میداد که مثلا به پسر هم همونجوری بد صحبت کنه. حالا مثلا به شما دخترها مثلا میگفت که خانم بفرما تو، به ما مثلا میگفت که کونتو جمع کن برو گم شو بیرون. مثلا می‌دونی خیلی زشت‌تر با ما حرف می‌زد. بعد معلمامون هم با ما همینجوری حرف می‌زدن. راست میگه. آره کتک هم می‌خوردیم. آره کتک هم می‌خوردیم. آره. و خب مثلا اینا این خیلی به نظرم چیزی بود که مثلا من اینجا یه بار تراپیست هم بهم گفت که بچه بودی مثلا وربالی ابیوز شدی. تراپیست هم ایرانی نبودی آخری. اون داداش چی داری میگی؟ آره اینا خب چیزای بعدش بود، ولی مسلماً به بدی دختران نبوده. پسرها ایران آزادی بیشتری داشتن. اینو من آره فقط آزادی شده می‌بینی. جالبه. بعد حالا فکر می‌کنی چقدر از این بخششو با خود آوردی؟ یعنی اصلا مهاجرت کمکی کرده به این قضیه که از اون بخش آزاردهنده فرهنگ ما خلاص شی؟ یا نه من از چیزایی که از ایران آوردم اگه بخوام برات لیست کنم، این چیزایی که با خودم آوردم از ایران، توی لیست من مثلا اگه 10 تا آیتم باشه یکیش خیارشوره. یعنی تو ببین مثلا چیزای خوراکی تو لیست منه. هیچ اوکی. و سعی کردم واقعا هیچی نیارم، چون چیزی نیست که اصلا بابتش مثلا بخوام افتخار کنم. یه قسمتی از منه، اینو من قبول دارم. مثلا بله مثلا خانواده من مذهبی همین خانواده من من عیبی تو اون نمیبینم، ولی خودم مجبور نیستم مذهب رو دنبال کنم. این شکلی مثلا با هم بخوایم صحبت کنیم بحث نمیکنم. اون من مثلا بهش میگم که مثلا چند عید مبعث مبارک. چی میگم؟ آره اوکی. ولی خب دیگه اون چیزا رو نداری که گریه کنم. نه اونو ندارم. ولی خب خشم هنوز هست در من دیگه. اونو آوردم، اونو گفتم. آره نه مثل همون خیارشور است. آره تو 10 تا اول گفت. تو 10 تا اول. آره بریم یه بریک کوچولو بدیم، بعد من میام میخوام راجع به این کتاب حرف بزنم.
من بگم سوالو نپرسیدی، از طرف سوال میپرسم و جواب میدم. اوکی. چی شد که من دوست داشتم تو بیای اینجا داستانتو بگی؟ این کتابه بود آنسی. آره. این من نشون میدم. مرسی. قربونت. که این کتابه رو به من هدیه دادی و یه چیزی نوشتی جلوش و این خیلی جالب بود به خاطر اینکه این اول اینترو رو دیدی که من یه متنی رو نوشتم که اولین بار وقتی از ایران برگشتم داشتم فکر می‌کردم که چقدر این سفر چقدر عجیب بود. یعنی 14 ساعت وقت داشتم تو هواپیما که فکر کنم چرا اینقدر عجیب بود. و بعد اینکه تو این کتاب رو به من دادی منو برد به اون زمان، دقیقاً به اون حسی که داشتم. خودت می‌خوای بگی این چیه با او؟ ببین خب داستان سفر ایران من بود، یه سفر مثلا 17-18 روزه‌ای بود و من مثلا یه پدر بزرگ پیری داشتم بنده خدا. خیلی آدم مثلا روپا و جوون خوب اومدن. جوون تو لهجه ما یعنی مثلا قبراق. آره. ولی حالا جوون نبود. واقعا جوون بود. خیلی قبراق و سرحال. بعد دیگه من مثلا ما رفتیم 2 شب مثلا اول همدان بودیم، بعد برگشتم تهران، بعد رفتم کرمان جوی خونه داداشم بودم، فراش برگشتیم شهر خودمون. منم شب که رسیدم صبحش بنده خدا تمام کرد و مثلا بیمارستان هم نبود، یعنی فقط اوکی بریم. بعد چیزی که مثلا خب خیلی برام عجیب بود در مورد این سفره، خب من مثلا معمولا وقتی که مثلا یه دوره محدود مثلا 5-6 روزه میخوام برم دیگه، اینجوری نیست که مثلا برم همه فامیل رو ببینم دیگه، اما مثلا بیشتر ترجیحم برای اینکه با مامانم تایم بگذرونم دیگه. بعد این ولی اون یه فرصتی شد که من واقعا همه رو دیدم، یعنی مثلا دیگه چه میدونم تو بگو خانم مثلا پسرعموی بابام مثلا و مثلا خیلی آدمای زیادی رو دیدم و خب این مثلا اینجوری بودم که به من این آدما رو بچگیم تا 17-18 سالگی که تو اون شهر بودم من همه مناسبت‌ها با اینا بودم. یعنی مثلا ما اینجوری نبود که مثلا پنجشنبه شب بریم کردان، ما میرفتیم مثلا یه جا و همه اینا اونجا بودن. ما اگه مثلا 13 به در میرفتیم اونا اونور تو اون باغ اونوری نشسته بودن، میدونی. و یه حالت نمیدونم چرا ولی یه حالت مثلا ناسیونالیستی هم دارن مردم اون منطقه ما که همه میرن روستای پدری خودشون. یعنی مثلا اگه 13 به دره همه میرن روستای پدری خودش که نمیره مثلا وسط بیابون یا جنگل دیگه بشینه. پس همین همه اینا رو من میدونم. یعنی من با بچه‌های اینا بزرگ شدم، من مثلا دیگه تا ریز و درشت همه این آدما رو میدونم. خب بعضیشون مثلا بچه‌های عموم، بچه‌های مثلا عمم، اینا خب اینا رو من مثلا بعضیشون دیگه از تو فکر کن دیگه از بعد تولد اینا من خاطره دارم تا مثلا چه میدونم بیا بالا دیگه هر تولدی که برای جشن تولدی که برای اینو گرفتن، هر اتفاق مهمی که برای اینو افتاد، مثلا اینا رو من انقدر میشناسم ولی الان بین اینا غریبم. یعنی من یک آدمی اینجا نشسته کنار من که از بگو موقعی که این رفت کلاس اول میدونم چه نمره‌هایی گرفته تا مثلا دبیرستان ولی الان هیچ کانکشنی بین ما احساس نمیشه و این خیلی برام عجیب بود و شروع کردم اون نوشتن همین مثلا خاطراتو که مثلا من توی یک فضایی که توی یک محیطی که باید برام آشنا بود خودمو خیلی گم شده پیدا کردم. حالا 2 سوال مطرح میشه نه بذار اولینو بپرسم که فکر میکنی مهاجرت عوضت کرده، امریکا عوضت کرده، سن عوضت کرده؟ چی میشه که اون کانکشن از دست میره؟ مسلماً که کانکشن اولین چیزش همون که هر کی از دیده برفت از دل برود. اینو من یعنی واقعا رو نمیشه اصلا کتمانش کرد. ولی خب دومیش اینه که فاصله بوده. ببین چیزی که مثلا ما مثلا توی اون کالچر ایرانمون یه چیزی رو همیشه خیلی راحت فراموش میکنیم، اینه که ما چقدر از تصمیماتی که داریم میگیریم حاصل اون جبرم نیست، جبری که احساس میکنیم جبره بر ما حاکم شده است. مثلا من بهترین دوستم هم خوابگاهه ولی یه بار خیلی جدی برگشت من گفت که آقا تو روز فارغ التحصیلی دانشگاه کارشناسی که بودیم برگشت به من گفتی که من بهت گفتم آقا ما الان چی میشیم و این دختر زهرا مثلا
و منم گفتم هانی مثلا ما دیگه تموم آره. و من بهش گفتم ببین دانشگاه و خوابگاه مثل قطاری بود که ما سوار شدیم و الان آخر ایستگاه و ما پیاده میشیم اینجا، بعد من میرم زندگی خودمو میکنم و این خیلی حرف براش سنگین بود دیگه. گفت که مثلا تو چرا اینقدر راحت در مورد این تایمی که ما با هم دیگه گذروندیم مثلا چشتو میپوشونی؟ و من گفتم خب ببین ما مجبور شدیم، ما تو یک کوپه گیر افتادیم و تو این مسیریم و ما دیگه باره گفتنی دیگه مجبور بودیم دیگه. من آره مجبور شدم با تو مثلا در ارتباط باشم چون تو یک اتاق مثلا 5-6 متری کل هفته رو قرار بود سر کنم تو خواب. خب اینو من نمیتونم، یعنی اشکال نداره اینجوری. من واقعا در مذمت اون دوستیمون نمیگم، خیلی آدم مثلا واقعا دوستای صمیمی من هستن همین بچه‌ها و برای همین مثلا این که من فقط صرف این که من تو اون خونه تو اون شهر بزرگ شدم این معنیش این نیست که ما با هم ارتباطی داریم. هیچ برتری وجود نداره، هیچ بالا و پایین نیست. ما در یک فضای افقی فقط دوباره اینجوری ما چیز نیستیم، بهتر و برتر نیست. ولی خب همون فکره که من احساس میکردم من مثل بقیه نیستم منو اصلا هول داد که برو دانشگاه درس بخون، برو از شهرت. چون من بعد هم واقعا تهرانم که من درس خوندم، واقعا هدفم تهران اومدن بود، هدفم درس خوندن نبود. آره مسیر بود. آره که تو با اون آدمای تو مسافرت هم همین حسو داشتی. آره دیگه، یه کسایی که خودم فرار کرده بودم. حالا فکر پس مفهوم یه چیزی هست، من خیلی جز اون چیزایی که گفتیم که شرمسار مثل گریهه، برای من شرمسارم که راجبش حرف بزنم، که بعضی وقتا بگم که راجب سری چیزایی من دلتنگی ندارم که مهاجرا دلتنگیشو فریاد میزنن. چیزی هستش که اینایی که تو راحتی با گفتنش. آره. بعد چه چیزایی پس مثلا چیزایی هست که دلتنگش باشی؟ من هم قبل از اینکه بیام اینجا خانومم دید خانومم دید که من مامانم بهم یه سری چیز داده، به خوش شده و اینا رو به خوش شده به اودری حالت پره می‌کنی میذاری تو آفتاب خوش میشه. اینا رو گذاشتم تو آب که برگردیم مربا به درست کنم، چون الان هوای مربای به. خب آره دلتنگیست. آره من مثلا اینجوری هم که خیلی راحت مثلا حتی مثلا با مامان بابام که صحبت میکنم مثلا خیلی راحت بیان احساس کلامیمون خوبه. احساسی بد نداره. آره مثلا اونجوری مثلا خیلی راحت مثلا میگم وای مثلا چی درست کردی، وای من چقدر دلم تنگ شده بود فلان اینا. اونا رو مثلا هم خیلی هم حتی دوست دارم مثلا این حسو، مثلا میگم که اینه که باعث میشه مثلا چه میدونم حالا کت گوجه مامان من مثلا دفعه بعدم که میرم من یک تریتی دارم دیگه، کت گوجه دارم. چه کیوت. مثلا یه تریت دارم میتونم برم اینو ببینم، میتونم برم اینجا رو ببینم. جالبه. بله همه اینا رو گفتم 2 تا سوال دارم اونجا، باز یکشو بپرسم. الان حالا کنجکاو شدم به این سوالی که خب الان همون سوال همیشگی که اصلا این اپیزود که چی پادکست درست شده که پس خونه برای مسعود قبلا چی بوده الان چیه اگه دلتنگی وجود نداره؟ ببین من همیشه دوستم بدونم اول خونه چی میده به آدمه، یعنی مثلا چشاتو ببندی خونه، یعنی این خونه جای اصلا سقف داره نداره، اصلا نمیتونی تصور آبجکت نیست. ببین راستش خب خونه میتونه همون خونه‌ای باشه که مثلا من یعنی حتی همون خونه‌ای که من بچگیمو توش گذروندم، برای اگه بخوام مثلا کانسپت خونه رو بگم. ولی یه مفهومی جدیدن یاد گرفتم یعنی شنیدم که در مورد اینه که میگه آدما وقتی که مثلا میرن یک جای جدیدی سعی میکنن که احساس در خونه بودن بکنن. مثلا چه میدونم مثلا همین رومیزی که شما اینجا گذاشتیم برای اینکه به تو این احساس اینو بده که من یک جایی توی ایرانم، میدونی؟ و مثلا میگفت این فقط مختص آدما هم نیست دیگه. مثلا چه میدونم میگفت شما مثلا یه باکس بخرن بذار اینجا، مثلا مشکی میاد میپره میشینه توش، چون میخواد بگه که این مال منه. یه سگو میبری یه محله جدید، یه منطقه جدید، خونه جدید، جای اون منطقه رو میشاشه که مثلا میگه اینجا قلمرو منه، که اون حس کنه اینجا خونه‌شه. و من مثلا چیزی که خیلی بهش مثلا ایمان داشتم از
از همون سنین خیلی کم این بود که تو خونه هیچ آدم یاد نمیگیره. من اگه قرار مثلا چه میدونم اگه میخوام من برم برای خودم جستجو کنم، برم کنکاش کنم، برم مثلا دنیا رو ببینم، تو خونه هیچ خبری برای من نیست. من میرم تو کوچه بازی میکنم وقتی بچه‌م، وقتی مثلا چه میدونم میرسم به دبیرستان من میخوام از این شهر بزنم بیرون، چون این تو این شهر من اگه بمونم من میپوسم. من مثلا چه میدونم اگه 10 سال دیگه خودم بخوام متصور بشم من نمیتونم، من این تو این ظرف جا نمیشم. نه که بگم آدم گنده ام، ولی دیگه کله خر بودم دیگه. آره من آدمی ام که تو خونه بزرگ شدم. من مثلا همیشه یه چیزی دارم، چون من بچه پنجم یه خونه خیلی پرپسری ام برای من هیچ وقت اتاق نبود. مامان بابام اتاق داشتن، 2 تا از داداشام که مثلا بزرگتر بودن اونا با هم اتاق داشتن، 2 تا دیگه هم با هم. آره منم تنها دیگه. و حتی مثلا اون میگم اولش که بچه بودیم یکی از اون اتاق کار مامانم بود، 5 تایی تو یه اتاق بودیم و بازم من اتاق نداشتم. من موقعی که دیگه رفتم مدرسه یه دونه قفسه داشتیم که از اون قفسه 2 تا 4 طبقه بود، طبقه 4م نصفش مال من بود. کل دارایی من از اون اتاقه بود و من همیشه تو حال میخوابیدم و من هوملس خونم بودم. یعنی من هر بریکی از زمانی که نگاه میکنم این شکلی بود که من تو حال داشتم. و خب مفهوم خونه برای من اگه جایی احساس کنی، حتی فیلادلفیا هم احساس کنم خونه‌مه، ازش میزنم بیرون. نمیخوام، من نیازی نیست برم مثلا اینجا رو قلمرو خودم بکنم. من یه جایی هم که بیرونم و این بیرونه 1001 اتفاق قرار بیفته و من میخوام که اصلا اتفاق بیفته. آره. پس با این تعریف تو مسافری یا مهاجری؟ مسافرم. آره آفرین، چه قشنگ گفتی. چون من هیچ وقت خودم مهاجر آره از اون چیزی که گفتم فکر نمی‌کنی بهش. آره. در مورد این من هیچ وقت فکر نمی‌کنم مهاجرت کردم. سفر اومدیم. آره مسافری. آره. چون یه بار یه نفری بهم گفت من نمیدونم مسافرم یا مهاجرم، بعد اصلا به این داشتم فکر می‌کردم اینو چی تعریف میکنه. الان فهمیدم که کلمه‌شو نمیتونم بگم چیه. بیقرار. آفرین. آره میتونه باشه. آره یه رستلس میگم. ما نداریم تو فارسی معادل رستلس. رستلس یعنی کسی که نمیتونه اینجا نشسته. بابای من مامانم بهش میگه کک تو میدم. یعنی این 1 ثانیه نمیتونه بشینه. وای من شبیه بابامم. الان ناراحت بود یا بد بود که شبیه باباتی؟ اونم تو خونه نمیشینه. فقط فکر کنم مثلا میره سر کوچه، تو یه پا میای امریکا. کار میکنه. بابای من مثلا بعد از 30 سال معلمی بازنشسته شد، رفت گاوداری خرید. اوکی. خب بیا ورزش. الان فهمیدم. اوکی. از اونجا اومده. آره. حالا یه چیز جامپ بزرگانه گفتی مسافری. این چی شد که این مسافرت شد امریکا؟ بس این امریکا حالا اینو بگو بعد بگم. برو تصمیم خاصی نداشتم. همینجوری؟ آره هر جا شد. گرفت دیگه. یه بلیتی داشتی، مهم نیست مقصدش کجاست، فقط بریم. آره دقیقاً. بعد حالا که اومدی اینجا فکر کن این چقدر این امریکایی با تو چیکار کرده توی مسافرتت؟ خب ببین اون یه بارم مثلا قبلا صحبت کردیم در موردش که من گفتم که من نمیتونم همزمان 20 تا 30 سالگیمو هم اینجا باشم هم ایران باشم. یعنی من دارم 2 تا به قول گفتنی متغیر که در زندگی ما تاثیر میذاره رو دارم با هم دیگه ادغام میکنم. زمان و مکان رو ما داریم در هم ضرب میکنیم. پس این نمیتونی به این راحتی من بگم که آمریکا منو عوض کرده یا زمان منو عوض کرده. 1001 پارامتر میتونه مثلا چیز کنه. ولی خب چیزهایی که آمریکا به من، یعنی حالا مردم آمریکا در واقع فرهنگ آمریکا به من یاد داد، یکیش واقعا همینه که چرا خودتو بیان نمی‌کنی. یعنی من عاشق مثلا این بچهای مثلا رنگین پوستم. دیدی مثلا چقدر با هیجان اینا حرف میزنن. یعنی مثلا
یکیشون تو همون تگزاس مثلا ما رو توی بار دید و مثلا خیلی با حمیده حال کرد. یه کاپل بودن، خانم خیلی با حمیده حال کرد و مثلا ما رو تولدش دعوت کرد. بعد ما رفتیم تولدش، اینجوری داد میزنه اینجوری مثلا ما اینجوری میگه ننه بابای ما هم اینجوری ذوق نمی‌کنه ما رو می‌بینن. خب این خیلی قشنگه. قشنگه، خیلی قشنگه. یعنی من مثلا به خودم میام که من مثلا چه می‌دونم این چای بهم حال میده، نمیتونم بگم که داره این چای بهم حال میده. ولی خب مثلا اینا خیلی راحت همه چیزشون رو بیان میکنن. تمرین دارم میکنم، ما اینجوری نیستم و دارم تمرین میکنم که اینجوری بشم. آره. آخه تو 9 روزم طول میکشه تا این چای رو تا چاپارا خبر رو برسونن چای خوب بود دفع شده رفته. نه حس دارم و فقط بیان نمیکنم. آره اونجوری نیست، نه به خدا حس میکنم. 9 داری کم میکنی پس. آره جالبه. بعد این بخش دردناک دوست نداریم، نمیدونم این مسافرت به امریکا چیه برای تو؟ چون میپرسم کسایی که تو ایران هستن، حالا اطراف من که اینن، نمیدونم برای تو اینن، فکر میکنن این امریکا یه آرمان شهر خفنه که مثلا دیگه ته مهاجرت هاست. کسایی که تو امریکا هستن میشه در حال شکایت هستن، حالا مهم نیست که کجاش باشن. ببین خب بخش خیلی عمیق ناراحت کننده مثلا مهاجرت به نظر من اون چیزیه که ما میپذیریم که من یک فضای بی‌نهایتی که میتونستم داشته باشم رو دارم تقسیمش میکنم به فضاهای خیلی کوچیک گسسته. من به جای اینکه مثلا یک عمر رو کنار، حالا نمیگم همه آدم یوم کنار پدر مادرشون، ولی مثلا یک چه میدونم تو در یک فاصله خیلی معقولی از پدر مادرت باشی، 20 سال رو تو داری تقسیمش میکنی به 20 تا، حالا شاید 20 تا در بهترین حالت. بازه‌های زمانی مثلا 3 هفته‌ای. 3 هفته دیگه، سالی یه بار تازه اگه بشه تازه دیگه. آره. خب من این یک یعنی چیزیه که ما خوب و بد گذاشتیم کنار هم دیگه و احساس کردیم که میچربه. حالا نمیتونم بگم مثلا آیا این مقایسه درستیه، ولی این هزینه ایه که ما داریم میدیم. آره هزینه است. و هر حالا مثلا بسته به اون ارتباطی که بین آدما هست، یعنی تو اگه چه میدونم با پدر مادرت صمیمی‌ترین باشی باز احساس غم داری، اگه از همدیگه بعدتون هم بیاد باز احساس غم داری. این چه کاری بود من کردم مثلا اینجوری شد. و من یه چیزی که مثلا چند وقت پیش خیلی عجیب گو خورد، نمیدونم چرا اینقدر دیر مثلا بهش پی بردم، این بود که نه این خیلی بیشتر از نوروز واقعا برای خودم متاسفم. ما خب بالاخره مثلا همه ما میدونیم بدمستی میکنیم دیگه. آره. بدآموزی داره. ولی خب مثلا میتونم بپرسم کی بود مثلا تو بدمستی؟ من الان اینجا نه بدمستی کردم. نه بدمستی اونجوری که مثلا حالت بد شه، مثلا تنگری بزنی و مثلا دیگه شبو به سختی. شاید 2-3 سال پیش بوده. آفرین. میبینی یعنی مثلا تو اینجوری که دیگه آقا من الان دیگه میدونم چه حد من اوکیه دیگه. آره. از 2 تا عکس از محسن رضایی یه میم بود گذاشته بود از 20 سالگی شما اصلا سن الان شدین کمربندش وسط نبود، نمی‌دونم یارو 40 سال نفهمید وسطش کجاست. حالا ما هم خب مثلا وقتی که تو این سن مثلا ما اگه اونجوری تغییر عجیبه یه چیزی آره دیگه عجیبه دیگه. من یه 2-3 ماه پیش، حالا تاریخش یادم نیست دقیقاً کی بود، شاید کمتر از 1 سال پیش، با 2 تا دوستام که اونام از ایران میشناختیمشون رفته بودیم یه کلبه‌ای و ما نشسته بودیم داشتیم مثلا همین معمول مشروب بود و جوجه درست کرده بودیم. مثلا منم اصلا آدم اونجوری نیستم، یعنی تو مثلا با من اگه بارم بیای میرم مثلا من یه دونه آبجو میخورم و دیگه خیلی چیز نیست، اکتیویتی هم نمیکنم مثلا اینجوری مثلا برم برقصم حرام نمیکنم متریال دیگه میشینه جذب. آره. بعد خوردیم و مثلا همش هم حتی بچه‌ها میگفتن مثلا من همش میگفتم که حالم خوبه، خیلی خوبه، خیلی داره حال میده، آفرین چقدر مثلا ساقی صاحب نظری نمیدونم مثلا. و جوجه رو که گذاشتیم و ما این غذا بخوریم من دیگه داشتم فهمیدم که حالم خوب نیست.
یکم مثلا اینجوری سرم گذاشتم رو دستم بودم که نه یکم چقدر شیک فهمی دیگه خوب نیست. نه اولش دیگه اینجوری بود که دیگه الان فهمیدم دیگه خوب نیست. بعد دوباره پاشتیم رفتم تو دستشویی و اینا بچه‌ها فهمیدن که آقا یه اتفاقی افتاد اینا. رفتم دستشویی و من حالا خوشبختانه یه چیزی دارم که باعث میشه مثلا خانمم کمتر نگران من بشه، اینه که من دستشوییام طول میکشه. اصلا شک نمی‌کنی چرا تو دستشویی مثلا گربه مثلا یه ساعت گربه‌تون گم و گور شه، مثلا اینجوری نیست که یه چه خوابیده دیگه. آره. من اینجوری هم که طول میکشه دستشویی، مثلا معلومه که اگه طولم بکشه اوکی. ولی خب یه ساعتی بعد اینا دیگه فهمیدن که یه صدایی داره میاد، من دارم تلاش میکنم بالا بیارم. تلاش کن یه خورده تلاش کنی، یه خورده اینجا تلاش کن تو. من اینجا نگهش دارم تلاش به بالا آوردن و یه بریک بدیم بعد بیا بقیه‌اش بگو بعد مسیر به کجا کشه. من گفتم که 3-4 سال پیش بود، بعد الان یادم افتاد که اشتباه گفتم. همین 6 ماه پیش که 8 ماه پیش که ایران بودم. اوکی خب منطقی. آره و خب مثلا اینکه یه کارا یه چیزایی اونو اضافه میکنن که بدن من آشنا نبود و من به بیمارستان راهی شدم. اون منطقی. آره ولی خب اینو من دوستان میبینن میگن که ما رو تا صبح بیدار نگه داشتی توی بیمارستان. اون حساب نیست. اون آره بریکی گرفته بودی. آره منطقی. بعد چی شد توی دستشویی؟ برگردیم به دستشویی. مثلا تلاش می‌کردم که این معده‌مو مثلا در بیارم، دیدم وقتی که اوق میزنه گلاب بروتون دیدی که آدم معده‌اش اصلا موقع در بیاد. یعنی واقعا می‌تونستم این کارو بکنم، اینو زیر شیراب بشورم مثلا همه این پرزا بره. الکل از توش بره. دقیق آفرین تصویر سازیت خوبه. بعد و همین دیگه و من دیگه اون تو اون دستشویی موندم و بعدش از همون رفتم تو تخت اصلا فقط همین الان خوب نیست ما غذا بخوریم دیگه. حالا مثلا اون گفتی خاطرات اول تو آمریکا، خب مثلا من بدمستی اولم تو آمریکا رو خیلی خوب یادمه و اینجوری بود که دقیقاً دوباره همینجوری صحنه من تو دستشویی بودم رفیقام منده خودم پشت استرس که منم نمیشناختم چرا یه ما بود من مثلا اومده بودم دیگه پشت در دستشویی حالت خوبه نه ندید پدید رو نیومده داره. بابا من از لب داشتم برمیگشتم خونه، اون موقع هنوز خانمم ویزام نگرفته بود، یعنی من اومده بودم تازه مثلا مدارک فرستاده بودم که اون بره مثلا سفارت و اینا از دو تا از این دوستای قدیمیمون تو اون شهر وایسادن کنار منو با ماشین گفتن که ما داریم میریم کازینو، دوست داری بیای؟ گفتم بریم، من فقط غذا نخوردم، اگه مثلا اشکال نداره یه مکدونالد چیزی وایسین من یه غذا بگیرم. که اونم گفتن نه آقا ما از این کارتای چیز داریم، کازینو داریم، اگه یه ساعت بازی کنیم شام میدن به اون رایگان. هیچ دیگه ما رفتیم و نشستیم کنار من که بازی نمی‌کردم، من فقط نشستم کنار. بعد همش هم سوال می‌پرسیدم مثلا آبیا چندیه، نمیدونم چرا الان چی شد، چرا بردی، چرا باختی فلان اینا. بعد این چیپا رو مثلا شمردم که هر کدوم چقدره و اینا. بعد یه لحظه چشم خورد به این که پیرمردی که بغل دستم نشسته بود، مثلا پر پایل چیپه.
شمردم دیدم مثلا $5,000 یورو الان جلو شد. بعد گفتم واو ببین این یورو مثلا همه پولی که من باهاش اومدم آمریکا رو داره فقط جلو میزشه. همه الان میدونه زندگی منو بذاره این وسط و ببازه. بعد اینا هم هی خانوما دستشون درد نکنه مشروب میآوردن. آره ما هم هی میگرفتیم و من نمیفهمیدم چی شد دیگه. بعد دیگه ترکیدم و اونجا هم دقیقا همینجور شد. صبر کردم که این بچه‌ها برن بخوابن، بعد خودم رسوندم به خونم. کلا هم میگم دوست ندارم بدمستی رو کسی ببینه، چون احساس میکنم که مثلا آدما وقتی بدمستی میکنن که از نظر روحی تو بدترین شرایطن. یعنی یک شرایطی که من دیگه الان نمیتونم هندلش کنم، دیگه الان مجبورم دست ببرم به مثلا مشروب که حداقل یادم مثلا خب اون موقع خیلی برام منطقی بود دیگه. من تازه از ایران اومده بودم، اون 9 روزم هم هنوز پر نشده بود، نمیفهمیدم چه اتفاقی افتاده. بعد مثلا خب خانمم ایران بود و مثلا چه میدونم پول خب خیلی آدم ما اونقدر چیز نداشتیم دیگه، یه ذره پول. حالا من میگم 5000 تومان، مثلا من دلار 5000 تومانی خریدم، هیچی نبود. من اومدم مثلا یه دلار شد 20000 تومان، خیلی فرق می‌کرد دیگه. الان مسلماً میدونم بچه‌ها کمتر از این میاد، ولی همونم برای من استرس داشت و اینا. خب دلیلی داشت که من اون موقع بدمستی کنم. ولی در مورد این چیز اخیرمون همش از خودم میپرسیدم که برای چی من بدمستی کردم؟ آقای محسن رضایی وسط خودتو بیوم گم کردی. یادم اومد که بحثی که داشتیم با اون دوستامون میکردیم در مورد همین مثلا مهاجرت بود و بدیهای مهاجرت، که این اون دوستمون که دختره برگشت گفت من مثلا جدیداً فهمیدم که خیلی دوست ندارم با مامانم اینا مثلا خبر بد با هم دیگه مثلا خبر بد در میون بذاریم. و مثلا موقعی که مثلا ما ایران بودیم، من مثلا با اینکه خودم تهران بودم، مامان بابا مثلا شهرستان بودن و مثلا شاید ماهی یه بار یا 3 ماهی یه بار مثلا میرفتم، مامانم هر روز زنگ میزد مثلا میگفت ببین چیز بدی هم نبود، مثلا خبر بد در این حد که نمیدونم عمتون عروسی گرفته به ما یه دونه کار ایران رو دیدی. خیلی ناراحتم الان. اشکالی هم نداره، من خوشحالم میشم که اینو داره با من در میون میذاره، حداقل اون خالی میشه. من که مهم نیست یا دیگه عمه است دیگه. آفرین. و اینجای این بحثش که رسید دیگه من لاس شدم دیگه. من نشستم با خودم فکر کردم، گفتم ببین آخرین باری که از بابا مامانت خبر بد شنیدی یا داداشت خبر بد شنیدی کی بوده؟ اصلا یادم نمیومد. یعنی من به خاطر ندارم که تلفن و واتساپ رو روشن کرده باشم بابام یه خبر بد بهم داده باشه. حالا تو هم میتونی اگه تجربه‌ای داری تو این زمینه شیر میکنن یعنی خبر بد باهات؟ نه میذارن میگذره، وقتی که همه چی حل شد میگن. و خب خیلی هم راجع به این بحث میکنیم که درستش چیه و این حق رو دارید از من میگیرید. خب آفرین. ببین دقیقاً بحث همینه دیگه. تو میگی که آقا من تصمیم گرفتم که از کشور بیام بیرون، من تصمیم گرفتم که تو کوچه باشم، من اون آدمیم که همه اینا رو پذیرفتم، دلتنگی اینا اگه چیزی هست، من تا وقتی که به من آسیب میرسه من اوکی، من خودم خواستم دیگه، خون لقم من مذارت خودم خواستم، اینم بهاشه. ولی میبینم یه جایی که دارم اونا رو هم محدود میکنم که آقا با من خبر بد شیر نکنن، خیلی ناراحت شدم. چون مسلماً یعنی من اصلا نمیتونم به این فکر کنم که زندگی تو ایران، اونم تو این شرایط الان مثلا چیز خوبیه یا که مثلا اونا همه زندگیشون هر روزشون پرفکت باشه دیگه. حالا مسائل عامه و کارت دعوت اصلا فاکتور بگیریم دیگه، اونا مینیممشه دیگه. و من خودم سال اول که برگشتیم ایران مثلا اینجوری بود که تو خونه میدیدم یه سری تنش‌هایی هست ولی مثلا نمی‌فهمیدم چه اتفاقی افتاد. مثلا میگفتن احتمالاً خب شاید مثلا سنشون زیاد شدن دعوا می‌کنن، ولی خب دیدم که خیلی تنش‌ها یه جایی دیگه داره بالا میگیره و اینا. و با داداشم رفتیم بیرون مثلا چیزای مواد غذایی بگیریم برای خونه، یه پاکت سیگار گرفت و خیلی راحت تو ماشین نشست کنار من اینجوری بودم که تابو شکن. نه مثلا خب من خودم سیگار میکشیدم ایران ولی ترک کردم، ولی مثلا داداش هم اینجوری بود که میدونستم اون نمیکشه. اونم شروع کرد. من چیزم که میخوایم منم
در میون بذاری دلیلش رو بدونم حداقل چه. ولی گفت که یه سری چیزا هست که تو نمیدونی. من گفتم چی شد؟ اینا گفت آقا من 2-3 ماه پیش مثلا از ماشین پیاده شدم، یه ماشین دیگه زده به من، در حالی که مثلا بچه خودش بغلش بوده، اینا دوتا رو ماشین زده و اینا مثلا 6 ماه تو بیمارستان بودن. بعد بابای من یعنی استاد طراحی صحنه، یعنی مثلا ایشون واقعا چجوری 6 ماه رو قایم؟ همینه. مثلا مامان من مثلا دوباره هم این سری هم دوباره فهمیدم مثلا مامانم مثلا سنگ کیسه صفرا فکر کنم اینو عمل کرده. بعد بابای من کلا این مدت رو تنها بوده 3 ماه و اینو من آره یه جوری هندلش کردن دیگه. مثلا گوشی من داره شارژش تمام میشه، زنگ میزنم به مامان، بعد مثلا مامانم توی اتاق دیگه فرض داشته، اینا با هم صحبت نمیکنن، هماهنگم هستن. آره. ولی دیگه این سری بهشون گفتم، یعنی این سری که رفتم ایران و مثلا پدر بزرگم فوت کرد، هم اول گفتم ببین من باید به اون دو تا داداش دیگه بگم، ناراحت میشن بله ولی دیگه این زندگی دیگه. من الان چه کمکی بهش میکنم مثلا بخوام اینو از این خبره مثلا بد نگه دارم، در محافظت نگه دارم، میدونی؟ کی میخواد بفهمی که آقا تو یک بابا داری که میمیره، یا الان چیکار کنم دیگه؟ آره یادم افتاد که خیلی از توی کووید خیلی از اطرافیان من عزیزانشون رو از دست دادن و وقتی فهمیدن که از دست دادن، یعنی نمیدونستن که اون آدم کووید داره، نه الان تو اون حاله. و این یه بار یه نفر یه چیزی میگفت سخت‌تره که تو عزیزتو تو تصادف از دست بدی یا به سرطان، و خب اصلا که از دست ندیم، ولی انگار تو داری تموم شدن یه چیزی رو میبینی و تو تموم شدن یه چیزی رو نمیبینی، فقط آخه تموم شد. خب فکر میکنم به من دوست دارم ببینم، من دوست دارم تموم شدنشو ببینم. آره. سخته ولی دوست دارم ببینم. و فکر میکنم این یکی از بزرگترین چیزایی که از دسته. الان مثلا باهاشون صحبت میکنم، سعی میکنم که با پنس حرف بکشم ازشون بیرون ولی مثلا همون 9 روزم برای همین فهمیدم. مثلا مامانم بهم گفت که مشکلی براش پیش اومده و ما مثلا اینجوری بودم که مثلا الهی فلان اینا مراقب خودت باش. و انقدرم دیگه تمرین کردیم که خبر بد شیر نکنیم، یعنی وقتی که یه خبر بد بهت میگه تو میمونی که چیکار کنم، الان من چی باید بگم. و مثلا اینجا بود که بعد از 9 روز من تازه گریه کردم و گفتم که مثلا یعنی دوباره زنگ زدم که خیلی حالت بده فلان اینا. ولی تشکر کردم، گفتم که آفرین که با من در میون میذاری، من خیلی واقعا اینو اپریشیت میکنم. ترسم داری از این خبر بد دادن بهم؟ خود به خود ترس به وجود نمیاد نکنه یه چیزی رو دارم نمیدونم؟ همون دیگه، چون اون ترسه دیگه وقتی که من ببینم اینا دروغ میگن دیگه بی‌اعتماد میشم دیگه. یعنی دیگه اینا مثلا چه میدونم اگه 2 روز مثلا پشت سر هم دیگه خونه خودشون نباشن من زنگ میزنم میگم که کیو باز کردن زیر خاک به من بگید. خیلی ترسناکه. آره داشتم اینو گفتی که با این حرف زدی که چی میگن که چجوری، یعنی سعی کردی اونا رو تغییر بدی، درسته؟ تو این زمینه لاقل ببین آره دیگه، من باید بتونم هم خودم رو مثلا با یک سری خبرها خیلی راحت تر یعنی آشنا کنم دیگه. بچه نیستیم مثلا چه میدونم، من چیزی که اینجا دیدم والا شاید تصور من شاید واقعی نباشه، احساس میکنم خیلی با بچه‌هاشون مثل یک آدم بالغ رفتار میکنن. آره. و با ما خیلی مثل بچه رفتار شده. آره. و مثلا اینا چیزاییه که من تازه دارم تمرین میکنم دیگه. خب مثلا همین این مواجهه با خبر بد این یک چیزیه که دیگه مخصوصا اگه خدای نکرده خبر مثلا مرگ باشه دیگه میدونیم ما دیگه بچه نیستیم دیگه، میدونیم که دیگه لک لک و بچه ها رو نیوردن دیگه، ما اینا رو میدونیم و اینم یه قسمتی از زندگی دیگه. فکر کنم این چیز سوال آخر منیه که دارم الان بهت میگم، ولی تو چیز دیگه خاصی بگو. فکر کن که یه نفری میخواد بگه من یه دوستی میخواد بگه من پا مهاجرت بکنم، نمیخوادم بپرسه تافل چی بخونم، جیاری چی بخونم، میخواد بپرسه که قرار بدن من چه
چیزایی رو حس بکنه. همونی که گفتی بدنت میفهمه، نگفتم خودت، چون گفتم الان میگی 9 روز بعد من فکر کنم بعد بیام. فقط الان بگو بدن من قراره بگم چقدر کلمه پیدا کنم چه حجمی رو تحمل کنه، اصلا قرار به بدن من چه بگذره. تو بهش چی میگی؟ بهش میگم که تو حالا یه شب بیرون از خونه موندی؟ اول این واقعا این سوال ازت میپرسم، از تو هم میتونم بپرسم. من موندم. آره. خب الان دیگه من دیگه موندم. من موقعی که فکر کنم خیلی این کار دوست داشتم بکنم دیگه، این یعنی اینکه گفتم تو ایران گفتی؟ آره من اینجا موندم. نه ایرانم. آره من تو ایران خیلی دوست داشتم. کلا میگم آدم مثلا تو کوچه‌ای بودم و یه شب خیلی جدی رفتم تجریش تا صبح بیرون بودم. راه میرفتی؟ آره. تا صبح راه رفتی؟ تا صبح راه رفتم. آره. 21 سالم بود. بعد دیگه اون شد دیگه احیای هر سال. تهران که بودم احیا هر سال میرفتم بیرون. راه میرفت. و تا صبح بیرون میمونم. مثلا اینجوری شد که خوابم میگرفت، روی نیمکتی میخوابیدم، بلند میشدم، بعد میرفتم، بعد دوباره مثلا میرفتم جلوتر یه دکه پیدا که یه چایی میگرفتم، یه سیگار میکشیدم، دوباره میرفتم برای خودم. و این برای اینی که به بدنم بگم که ببین ما قرار این راه با هم بریم. من که طوریم نمیشه، من که این بالا نشستم، اون کسی که داره میگه من دیگه، آره. خداگاه من که هیچ طوریش نمیشه. تو قرار اینا رو تجربه کنی، پس تو بیا اول ببین میتونی از نظر مثلا همون سختی کشیدن اون شکلی. و مثلا من چیزی که جدیدن دارم مثلا باش ارتباط برقرار میکنم همینه، یعنی مثلا واقعا از پاهام خیلی ممنونم که منو این همه راه هنوزم این کار میکنی؟ گفتی احیای توه؟ اینجا آخه نمیشه. آره دوست دارم اینجا. آره ممکنه هیچ وقت برنگردی. آره ولی آره مثلا اینو مثلا اولین چیزی که بهش میگم اینه که بدون که قرار فیزیکی بدنت انگار مثلا ضرب دیده بشه و با این اوکی باشه که شب بیرون راه بری. چه جالب، فکر نکنم. یادم اومد که من اولین باری که تو عمرم یه شب بیرون نبودم، تو فرودگاه بودم ولی داشتم از ایران میمدم اینجا. بعد پرواز من 13 ساعت بین اونی که قطر باید میموندم 13 ساعت و لطف کردن به من اتاق ندادن تو اون 13 ساعت و نمیدونم نمیدن بابا اذیت میکنن. ندادن و خب اولین بارم بود که خانواده جدا شده بودم. من اون موقعیتی هم نداشتم که توی شهر دیگه مثل تو باشم و آره یعنی تهران بودم، مثلا از خونمون تا دانشگاه یه رو پیاده روی بود. خیلی اصلا خیلی بچه چیزی بودم. مثلا دبیرستان مدرسه غیر انتفاعی میرفتم، با سرویس میرفتم میومدم. خیلی جزو اون بچهای مامانی سوسول بودم و یهو این بچه رو میذاری بره و 13 ساعت. حالا مشکلی نداشتم، میدونستم یعنی علم به این، ولی نمیدونستم قراره انقدر سرد باشه. آره راست میگی. آره و خب من چمدونامو دادم رفته، لباس سرد دارم ولی مثلا اینجوری بود. خب تهران گرم بود، قطرم گرمه دیگه. بعد رفتم دمای فرودگاه رو قطب رد میشه هوا و من هیچ لباسی نداشتم. بعد رفتم اینجوری و دیدم خب اینجا باید یه لباسی باشه دیگه. بعد دیدی که تو فرودگاه همه برندهای لاغر قطر، گوچی و رالف لورن و اینا. خب من به قول تو میگی $5000 $5000 بدم الان برام همین بودم کفشم بخرم. نه دیگه زندگی کن. و دیدم نمیتونم بخوابم تا از اون موقع تا یعنی 13 ساعت رو توی فرودگاه قطر با یه کوله پشتی و یه کریون راه رفتم و بعضی وقتا فکر می‌کردم دیگه نمیتونم، چون کوله پشتی خب کوله پشتی که ایران تو دارید یعنی دقیقه آخر اینجوری بود که خب من از این گیت رد شم، بعد بابام همینجوری پشت یه چیزی میچپوند، حالا بیا اینم ببر، بعد من اینا رو بعد تو کولم 13 ساعت این ور اون ور ببرم. و هر وقت خسته میشدم یه دقیقه میشستم، بعد تا میشستم سرما بر من غلبه کرد و اون موقع نمیفهمیدم که اینی که تو گفتی. یعنی اون موقع شاید باید به خودم گفتم که تو شروع کردی اصلا یه بدنم مواجهه. آره و نگفته بودم و یه بار دیگه من این کار کردم و این بار دومه با علم بود ولی نه به اندازه تو خودآگاه، که از یه محیطی از یه جایی توی مهاجرت بعد میمدم بیرون ولی نه توانایی مالیشو داشتم که بیام بیرون، نه توانایی ذهنیشو داشتم، نه توانایی بدنی. یعنی تو افسرده ترین حالت دنیا. نمیدونم فیلم میدو دیدی یا نه؟ بله. دیدی که میره توی مبل؟ آره و من توی مبله بودم تا مثلا خیلی خوبه. من 3 هفته توی اون مبله بودم
و واقعا تو مبله بودم، یعنی آدمای اطرافم نمیفهمیدن داره بر من چه میگذره. من خودم و نمیفهمیدن، هیچ کسی نمیدونست، فقط یه تراپیستی که اونم تو ایرانه میدونستش که این تو مبله و یه جایی یه چیزی بلند شد که دیگه تمامه، بیا بیرون از این تو این خونه بمونی، تو مبلی، تو بعد از این اگه میخوای مبله بیای بیرون بعد از این مبله پاشی در پا تو این خونه بذاری بیای بیرون و به اندازه وسایلی که میتونم زنده بمونم. یعنی اون لحظه انقدر افسرده بودم که فکر میکردم که من اگه از این در برم بیرون هیچ وقت شاید بر نگردم این چیزای دیگه که مونده بردارم، اصلا معلوم نیست چی میشم ولی باید برم. این نبوده واقعیت، بدنم داشت اینو حس میکرد و یه سری وسایل برداشتم، مثلا پتو، قرصام که قرصای افسردگی رو بخورم و مثلا غذا. اینقدر دیگه شیر نشده هنوز اونقدر. بعد برداشتم و اومدم بیرون. بعد رفتم پیاده، بارونم میاد مثل الان، یه بارون عجیبی بود و من وقتی رسیدم وستفیلی بودم، داشتم از وستفیلی میرفتم درکسل و این پارک پنو میرفتم و خیس آب کشیده رسیدم به درکسل. وقتی رسیدم فهمیدم کارتمو نیاوردم و سرزنشم نکردم، جو بودم که اصلا آدمی که تو اون مبله به این فکر نمیکنه که من مقصد بعدیم کارت داره یا نه. فقط راه میرفتم و اینجوری بودن که اگه برگردی اون خونه میخوای بری تو مبل، میخوای از اون مبله بیای یا نه. و راه میرفتم و دعا میکردم که این بارون قطع شه و من خشک شم. و انقدر این افسردگی شدید بود که نمیتونستم به هیچ کدوم از اون آدمایی که میشناسم زنگ بزنم و بگم که من از مبل اومدم بیرون، نیاز دارم یکی یه مبل دیگه بهم بده. نمیتونستم و تا صبح راه رفتم و فکر کنم از اون صبح یه آدم دیگه شدم. نه اینکه اینجوری نیستا، ولی فهمیدم که میخوام از مبل بیام بیرون، ولی خودآگاه نبود اون موقع. الان که گفتی برام خیلی جالب بود. ببین یک کانسپتی هست، من خیلی زیادی اگه دیدم زیادی گویی میکنم، کانسپتی هست به اسم درد خودخواسته. یکی از روش‌های کلاً یعنی غلبه بر این اوورثینکینگ. مثلا اگه تو می‌خوای این کارو بکنی که آقا بیای در به قول گفتنی به ذهن آگاهی برسی، کلمه فارسی شدم نمیاد، به ذهن آگاهی بخوای برسی، یکی از تکنیکاش همینه که رنج خودخواسته. یعنی مثلا تو چه می‌دونم یک عملی که برای تو دردآوره یا حالا حوصله سر بره رو به صورت خیلی با حوصله زیاد انجام بدی. من مثلا هفته پیش رفتم دکتر برای موهام شوره زده بود، بعد دکتر اینجوری دست من گرفت گفت از این دونه‌های چیز داری، پوستی داری، اینا رو می‌خوای 2 دقیقه برات میتونم با اسپری چیز نیتروژن مایع مثلا چیز کنم، بسوزونم، فریز کنم. آره من گفتم که باشی بیا بگیر و این گرفت. قبل از اینکه فقط بگیره مثلا رفت وسیله رو بیاره، از اون دستیارش پرسیدم دردم داره؟ گفت خیلی درد داره. خیلی انجام دادم. من نمیدونم خیلی درد داره. و مثلا دکتری که اومد گفت من بهت نگفته بودم چون دید اینجا توضیح میدن دیگه، من نگفتم اگه بخوای میتونی بری، مجبور نیستی اینه امروز انجام بدیم. و من گفتم که نه من دوست دارم که انجام بدی. و این مثلا جلو چشم من زد و من مثلا اینجوری بودم که اشک گوشش. آره ولی اون گفتم که ببین الان اتفاقا به جای اینکه من حواسمو پرت کنم باید کاملا ببینم این چیز رو، این جایی که داره درد وارد میشه، جایی که داره مثلا حس من داره اونجا رو، سنسور من داره اونجا رو میگیره و من واقعا این درد رو قشنگ حس کنم. آره هیچ اشکالی هم نداره. یعنی حتی موقعی هم که من رفتم تتو بزنم یا می‌خواستم بپرسم پس تتو هم داری؟ خیلی جلوی خودم گرفتم نرم تا اینجا چیز کنم ولی دوست دارم. آره نه که حالا ویژوالش رو دوست دارم، اون حس درد تتو رو دوست دارم. موقعی هم که رفتیم یارو بهم گفت ببین اگه دفعه اولت یه ژلایی داریم میزنیم مثلا مثل لیدوکائین و چیز میکنه، بی‌حس میکنه. گفتم نه من دوست دارم که دردشو بکشم. آره با تو اون تایمو کامل درد بکشن. آره پس درد آره دیگه. آره. مسافرت هم که دردشو میکشی. آره آفرین، خودم خواستم اینم باشه دیگه. یعنی اصلا میخوام که این اتفاق بیفته که بعدن مثلا اون حالت تعادل حفظ شه دیگه. اگه قرار باشه من هر روز هم خوشحال باشم، هر روزم مثلا دنی خوش بگذره که نمیشه، که خوش گذشتن معنی نداره. آره به موزه دوره همی چی میدی؟ من کتابو بهت دادم دیگه بس. نه شوخی میکنم. موزه دوره همی نداری. من یه دفتری درست کردم، بعد
بعد اینکه تمام شد میرم بنویسی. از کسایی که مهمون من هستن میخوام که بعد اینکه تمام شد حال بدنشون رو تا حدی که احساسم با من شیر کنن. من با کسی شیر نمیدونم شاید کم، حالا در حدی که راحتن حال بدنشون اونجا بنویسن بعد از اون جلسه، بعد اینکه این تمام شد ببینم بنویسی. ولی مرسی که مهمون من شدی. من یه متن خیلی کوچیکی نوشته بودم، دوست دارم اونو بخونم. یکی از ترسای من در مورد مهاجرت، ولی نمیتونم کاتگورایزش کنم بیام که این چه نوع ترسیه، برای همین فقط اون متن است. اگه اشکال نداره. آره حتما لطفاً. تو گوشیته؟ آره یه خیلی کوچیکه. من میگه که تو چرخه طبیعت شکار شدیم تا شکارچی، ولی حتی تو شکارها شکار کیوتی نشدیم که کسی دلش به حالمون بسوزه، مثل یه راکون یا پاسم که یه شب خواسته از خیابون رد شه و زندگیش به اون ور خیابون نرسیده. هیچکی نکرده لاشه اینو از کنار خیابون برداره. تو که صبح داری میری آفیست فقط میبینی پشت سیاه و خاکستریش رو کرده به جاده و خوابیده. دیدی راکونا وقتی که دیدن انگار قشنگ خوابیده دیگه. بعد از خودت میپرسی منم اگه جای این راکون بودم هرگز رهگذرا فکر نمیکردن که من مردم. فکر میکردن که بغل خیابون خوابیدم، چون اینجا هم دیگه کارتون زیاد داریم دیگه خوابیده دیگه. اینا رو پشت ترافیک نزدیک خونه نوشتم. همیشه ترافیک هست ولی نه اینقدر. آمبولانس‌ها و ماشین‌های پلیس آژیرکشون با نورای آبی و قرمزشون از کنارم رد شدن. به چهارراه که رسیدم دیدم امدادگرا دارن یه بیخانمان رو بیدار میکنن، ولی انگار خوابش خیلی سنگینه. الان من گوسپام شدم. مرسی اومدی. مرسی.